فرداد فرحزاد متولد 12 فروردین 65 تو بندر انزلی مجری و خبرنگاره. اون فارغ التحصیل لیسانس مهندسی نرم افزار کامپیوتر از دانشگاه دبیه که از 15 سالگی روزنامه نگاری رو شروع کرده و به مدت 10 سال هم مجری شبکه BBC بوده. سلام، من نسرینم و مثل همیشه به کانال نسرینفو خیلی خوش اومدین. قبل از شروع ویدیو یادتون باشه که کانال رو سابسکرایب کنید و یه لایک خوشگلم به ویدیو بدین. فرداد تا مقطع راهنماییش رو به همراه خانواده‌اش توی بندر انزلی زندگی کرده تا اینکه برای دبیرستانش رفتن شهر رشت. اون از سال 80 وقتی که 15 سالش بود روزنامه نگاری رو با نوشتن برای هفته‌نامه دانش آموزی طرح نو شروع کرد. سال 85 وقتی که 17 سالش شد برای ادامه تحصیل راهی امارات شد و چون علاقه خیلی زیادی به انیمیشن داشت تو دانشگاه علم و صنعت عجمان تو رشته کامپیوتر تحصیل کرد و از همونجا فعالیت‌های رسانه‌ای شروع شد و یه سری آگهی‌های تجاری و برنامه‌های مستند برای چند تا رسانه تو دبی و آمریکا ساخت. توی 18 سالگی شروع به ساخت یه مستندی کرد که اسم این مستند ابودلقکان کمانچه کش بود و در مورد نقد رسانه‌های فارسی زبان بود که خیلی هم اون مستند توی اون زمان دیده شد. بعد از اون مستند توی یه شبکه آموزشی و علمی به نام ویند شروع به کار کرد که اون شبکه برنامه‌های علمی و خبر پخش می‌کرد. فرداد از سال 84 به عنوان خبرنگار افتخاری بدون گرفتن دستمزد به مدت 3 سال با سایت BBC شروع به همکاری از امارات کرد. گزارش‌های ویدیویی اون از امارات و کشورهای حاشیه خلیج فارس اولین سری از گزارش‌های تصویری BBC فارسی بود. در نهایت سال 87 با تأسیس تلویزیون BBC فارسی به عنوان خبرنگار به استخدام این شبکه در اومد. فروردین سال 92 فرداد فرحزاد جنجالی ترین مصاحبه دوران کاریشو گرفت. اون موفق شد با بابک زنجانی مولتی میلیاردر ایرانی توی تاجیکستان مصاحبه کنه که این مصاحبه بعد از 9 ماه از دستگیری زنجانی خیلی دیده شد. ایشون توی تاریخ 26 مرداد 97 با انتشار یه متنی توی توییتر خودش از همکارانش توی BBC فارسی خداحافظی کرد و بعد از 10 سال به همکاریش با این شبکه پایان داد. بعد از استعفای فرحزاد خبرگزاری تقاطع عنوان کرده بود که فرداد فرحزاد به خاطر همکاری تجاری با ایران تو زمان تحریم از شبکه BBC اخراج شده. همون سال یه شرکت ماهواره‌ای به نام MX1 علیه شخص فرداد فرحزاد اقامه دعوا کرد. اما برای چی این کارو کرد؟ این شرکت یه شرکت 2 ملیتی اسرائیلی لوکزامبورگیه که ادعا کرده شرکت ماهواره‌ای اکسپرس که متعلق به ترکمنستان و همجهت با ماهواره یاهسته به دنبال ضربه زدن به شرکت MX1. شرکت ماهواره‌ای اکسپرس خدمات ماهواره‌ای به بانک‌های متعلق به سپاه از جمله صندوق قرض‌الحسنه خاتم الانبیا میداده. همزمان احتمالاً برای ردگم‌کنی هم خدمات ارزون قیمتی به تلویزیون‌های ماهواره‌ای مخالف نظام هم میداده مثل تلویزیون ایران فردا و رادیو جوان. فرحزادم که یه شرکت ماهواره‌ای زیرشاخه شرکت اکسپرس تو دبی داره. خدمات خریداری شده برای بانک‌های متعلق به سپاه از شرکت ماهواره‌ای اکسپرس و حمله به شرکت MX1 از طریق همین شرکت فرحزاد بوده که سرانجام به دعوی حقوقی منجر میشه. فؤاد صالحی دایی فرداد فرحزاد از کارچاخ‌کنای سپاه قدسه که پولای نفت و از طریق صرافی راشد تو دبی به جای فرستادن به ایران خرج سپاه قدس و خریداری خدمات ماهواره‌ای و غیره می‌کرده که چند وقت پیش توسط وزارت خزانه‌داری آمریکا تحریم شده.
خبری که مبنی بر ارتباطات مالی فرداد فرهزاد با جمهوری اسلامی منتشر شد، مربوط به تامین هزینه‌های میلیونی دادگاه فرداد از طریق دایی اون فؤاد صالحیه. احتمالاً این خبر به گوش شرکت جهانی BBC واچ رسیده و فردادم قبل از اخراج استعفا داده. البته اینا همه ادعاهای خبرگزاری تقاطعه و شاید به صورت 100% درست نباشه. فرداد که از زمانی که بخش فارسی BBC راه اندازی شد به استخدام این شبکه در اومد، توی یکی از گفتگوهاش با یکی از رسانه‌ها توی پاسخ به این که چرا شبکه BBC به استنباط مردم به سمت اصلاح طلبان غش کرده، گفت که دلیلش اینه که بیشتر روزنامه نگارایی که BBC 15 سال پیش استخدام کرد از روزنامه‌های اصلاح طلب از ایران اومدن. البته از بین همکارای من کسایی هستن که توی زندگی شخصیشون سلطنت طلبن و براندازن، اما شاید خیلی دور از واقعیت نباشه که بگیم اکثر روزنامه نگارایی که توی BBC فارسی کار میکنن اصلاح طلبن. اون با تاکید دوباره بر حضور حداکثری اصلاح طلبا در کنار همکارای سلطنت طلب و براندازش توی این شبکه گفت البته که ما اصولگرا توی BBC فارسی نداریم. ای کاش اصولگرا هم داشتیم تا رنگین کمون ما پررنگتر میشد. فرداد بعد از جدایی از BBC فارسی شبکه یورتایم رو تأسیس کرد که مخاطبانش محتوای اونو تهیه میکردن. اون بعد از اینکه توی جذب مخاطب این شبکه ناموفق شد، به پیشنهاد شبکه ایران اینترنشنال جواب مثبت داد و به عنوان مجری تو برنامه تیتر اول اجراش رو شروع کرد که اون برنامه بعدها اسمش به برنامه 24 تغییر کرد. فرداد بعد از استعفا از BBC تو سال 2021 از لندن به آمریکا نقل مکان کرد و در حال حاضرم تو دفتر واشنگتن ایران اینترنشنال برنامه‌هاشو اجرا میکنه. مطالب زیادی درباره نسبت فامیلی فرداد فرهزاد با حجت الاسلام حبیب الله فرهزاد کارشناس برنامه سمت خدا بارها توی فضای مجازی منتشر شده و حتی گفته شده که فرداد فرزند این روحانیه. حاج آقا فرهزاد متولد شهر دامغانه و فرداد فرهزاد متولد بندر انزلیه. پس مشخصا این مطالب شایع است و این دو نفر هیچ نسبت فامیلی با همدیگه ندارن. در رابطه با زندگی شخصی فرداد هم چیز زیادی توی دسترس نیستش و اون هیچ وقت از خانواده‌اش عکسی منتشر نکرده. در حال حاضرم مجرده و هنوز ازدواج نکرده. ایشون سر توهین و فحش دادن دیگران هم هیچ مشکلی نداره و میگه فحش دادن خودش نوعی آزادی بیانه و من هیچ وقت جلوی کسی رو که بهم فحش میده از راه قانونی یا فشار نمیگیرم، ولی کلمات رکیک رو از صفم پاک میکنم. اون در قامت روزنامه نگار هم میگه منافع ملی هیچ کشوری برای من مهم نیست. من میخوام اطلاع رسانی کنم، اونم به صورت دقیق. ممکنه یه موقع به نفع یکی باشه و یه موقع به ضررش. در پایان دوست دارم نظر شما رو در مورد فرداد فرهزاد بدونم که آیا این خبرنگار با توجه به توضیحاتی که توی ویدیو دادم نفوذی هستش یا مخالف؟ حتما نظرتون رو برام کامنت بکنید. در ادامه هم میتونید یکی از این دوتا ویدیو رو تماشا کنید. ممنونم که تا پایان ویدیو همراه هم بودین. من شما رو توی ویدیو بعدی میبینم. خداحافظ.